ای مله بالا رو نگاری چه جای والی هم خدایی یا عبالفت آقا سالمی آقا وای مجید بدبخت شدم آقا آقا خوبی بنده خدا داره با حال میاد جون گرفته چشماشه ببین یکیش آبی یکیش قهوه‌ای دو رنگه میبینی رسول حالت خوبه بهتری افغانی ندیدم دو رنگ باشه بازم بیارم براش بس دیگه میتر که خو خیلی بیمون، زحمت کشیم مظلوم خدا ضعف کرده بود خب ما جان از کجا میدونستم گرستشه رسول جان، حالا میگم چرا آوردش اینجا اگر زبانم لال یه چیزیش میشود چی؟ خاله، ترسیدین زندانیش کنه مجی چرا حرف علکی میزنی آخه؟ ما جان خودش برید جلوی دوچرخم تازه، نزدی اون دوشاخهای جلو هم بشکنه پسر جان، حالا ساق و سالمی؟ ناخوش نیستی، درد نداری؟ او سر پاهات چه بلایی آوردی؟ مارجم پاهاش یکی تقصیر من نبود رایلی جان، بود اون زماده بردو بیا پسر جان شما چای بخور تمام بیا مار جان میگم چرا چشای من آبی نشد همه چی به طایفگی خب مگه تو شمالیا ما چش آبی نداریم شمالیا کاسه چومن کاسه گول یادته ها آه. انا پر، مار، همه کسی چون بودن اون لباسر بده بومده میر نگفتی به ما اسم چی پسر جان؟ شیرخان حالا راستشو بگو واقعا شیری یا روبا آی با چه سر به سرش نزد پدر و مادرت کجا هستن؟ در ولسوالی پنجاب چی؟ در ولایت بامیان تو واقعا این همه راه اومدی تا ایران؟ با هواپیما اومدی؟ آخه این بنده خدا پولش کجا بود بخواد با هواپیما بیاد چایی تو بخور تو این بخچه چیزی نداشتی من بشورم برات؟ نه نه، امانت هست شیرخان آمده اینجا چی کار؟ آمدم تا پدرم رو بیابون پدرت اینجا چی کار میکنه؟ سرایدار هست کجا؟ نمیفهمم مادرت همونجا تنهاست ولسوالی پنجاب از شما سوال کردم تفلک مادرت زار فرسخ از شوهر بچه دور رسول آقا فرزاده آها بپوشون لباس بپوش گرمشی سرمان آخوری رسول چه خبره؟ مگه عروسیه؟ شنیدم ویلا تو یه افغانی اجاره دادی نه آقا فرزاد
بنده خدا پولش کجا بود تا بخواد ویلا اجاره کنه؟ شنیده ها کی از اینه که چشم دو رنگ آره؟ اومدیم ببینیمش. تماشا داره. مگه فیلم سینمایی گذاشتیم اومدی تماشا کنی؟ صداش کن بیاد ببینیمش دیگه. شیرخان. شیرخان. اسم باحالی هم داره شیرخان. جانم مادرم لنز گذاشته ها فرزاد. یا برو عقب بابا. اینجا خونواده زندگی میکنه، همینجوری کلت رو میندازی پای میای جلوی درا. لنز دیگه چیه؟ لنز دیگه بابا یه چیزی واسه قشنگی. نه دید ایرانی ها میذارن؟ لنز نیست بابا، خدادادیه. بنده خدا خجالت میکشه. خجالت نداره که. اهل کجایی؟ من باشنده ولایت بامیانم. بامیانو؟ اهل بامیانه. میدونم خدا، نمیخواد ترجمه کنی. زکان چرا ایجا ما بوسیدی؟ چی خبره؟ یا الله، یا الله، یا الله. علیکم السلام. بوی، آن کیسه؟ بیا جلو، بیا جلو. خیر باشد بایه، هنه چشمان چرا رنگیه؟ وای زینت خانم، با چشم نباشه. با ارواح پدرم این چشمان شوره، ببین من کی گفتم. سلام علیکم. سلام علیکم. چشمای به این خوشگلی، حسودیت همیشه؟ مارو خانم جان راستش بگو اینا از کدوم پس پوشت آوردی؟ اگه به بچه ما چشم زخم بزنه چی ها؟ یا خدای نکده خدای نکده یه بلایی سر بچه ما نازل بشه چه خاکی تو سرمون بکنیم؟ این حرفا چیه؟ این حرفای خرافی چیه هم پلیکی زنه؟ بله دو کلمه بشن از مادر عروس. شما چی فرماسید قربان؟ حالا اگه یه بلایی سر این بچه ها آمد اون وقت میفهمی خرافت یعنی چه؟ این خط اینم نشان. ببین من کی گفتم؟ شانه چشمانه بین این عجایبه میمانه. حرفو بزنید مغز میجیک داشته باشه. چی داشته باشه؟ مردم میرن میلیون میلیون خرج کنن چششون رنگیشه. شما دارید یه عجایبه خرافاته. اصلا مهر خانم جان آدم تو کار خدا مگه دست میبره ها؟ اصلا با ما چه بازن با اما چه ربطی داره چشم هر رنگی بابا؟ تو مرد خریبه رو چرا تو خونه خودت راه دادی آخه؟ بفرمایید. بفرمایید سر خانه دیگه باشم. تی باشم تی باشم تی باشم. برام شده برام شده برام شده چیه؟ بشین آقا دوا بشین آقا دوا قرغونه. حالا چاپ شده شما یک بار دیگه ببینم بچه ها رو جمع کردی اینجا نکردی ها؟ گفته باشم به جمع نکردم. ما اومدیم نگاه کنیم بچه ننه حالا کجا بید آدرس دادن؟ تا جایی که من معلومات دارم ده میشار است. کجاش؟ نمیفهمم. حالا مدرسه رفتین؟ سواد دارین؟ من سه کلاس درس خواندم نزد مادره. هم مادرت؟ میگم مادرت معلمه. آه پدرت؟ پدرت چه کار میکنه؟ میخوام احساس غربت نکنه. بگو بسر جان. پدرم کار میکنه در سر ساختمان. شیرخان اسم پدرت چیه؟ نظیر ولد نورالله. بخور بسر جان، بخور غذا دیخ نکنه. زین سیرم بخور.
مردم، واسه من که خیلی آمد داری. یه مسافر زدم تو، حالا وقتشه بریم دنبال بابا. من که آدرسی از اون ندارم. خب مگه من دارم، پیداش میکنی. در بسیار جا پشتش گشتم، ولی شیر خان، ناامید نباش، من برات پیداش میکنم. راست میگن یه بچه افغانی آورده بزرگ کنی؟ من بچه های خودم رو بزرگ کنم هنر کردم. دست درد نکنه عباس آقا. اخم شنیدم بچهش من. طفل معصوم بی کسه. آمده دنبال پدرش. پدرش رو پیدا کنه برمیگرده به ولسواری. ولسواری؟ آه. ندانی کجایه؟ نه. یک ولایتی در افغانستان. شما نهارش هم میدی؟ آه پس چی؟ گرسنه بخوابه؟ هرچی ما هم میخوریم یه لقمه میدم بوده؟ لا اله الا الله. مردم چی بیکارم با خدا. مرزی خانم، همین که دستشو بذارم تو دست پدرش، وظیفه من تمامه. خدا ایشالله مرده و زنده تو ببخشو بیامرز. ثواب کردی با خدا. خدا رفتگان شما رو بیامرز. تو این دور و زمان آدم حوصله بچه خودشم ندارم، چه برسه به بچه مردم. البته دست تو که همیشه به خیر باز، این دیگه به من ثابت شد. خدا حافظ. بسلامت. کجا؟ دارم میرم دنبال پدر شیرخان. خب شیرخان هم با خود ببرده. خب نمیاد مارجان. نهار میخوام سیروه درست کنم، زود برگرد. چش مارجان. نظیر نورالله؟ نه نمیشناسم. نمیشناسی؟ نه. نظیر نورالله نه، نظیر ولد نورالله. بچه مگه در این محدوده های آدم بود، حتما همین نامش تک دفعه در گوشم خورده بود. هیچ نشان ازش نداری؟ خب ندارم دیگه استا، اگه داشتم که الان اینجا نبودم، میرفتم پیش خودش. خدا حافظ استا. سلامت. خب به من چه؟ میخواستی مراقب حیوانات باشی؟ بابا از پاقدم همین پسر است، چرا حرف ولید نمیشه؟ به حق حرفای نشنیده و ندیده. چرا تو پشت این پسر در میایی؟ من نمیدانم مارخ جان. آخه حیوانای تو میمیری چه ربطی به شیرخان داره؟ بابا اگه نمیدونی بدون، سه تا از مرغ خرسای محترم خانم هم مرده.
خب اصلا پاقه دامای پسر از دیگه پس چی ها؟ تو یادت رفتی پارسال پیرارسال مور ناخوشی آمده بود اموق از بدقدمی کی بود؟ دست شما درد نکنه، دست شما درد نکنه. خوب ما را به این پسر غربتی فروختی. اون از برادرم که اون فندو زدی، اینم از این. آخه این طفل معصوم چه گناهی کرده؟ چرا حرف بیواج میزنی؟ بیمارخشم، من این حرفا سرم نمیشه. اگر این پسر را از این محل بیرون کردی که کردی، اگر این کار نکنی، هم برای تو، هم برای پسرت شکایت میکنم. بفرما شکایت کن، مرا میترسانه. خوش آمدی. خوابید؟ تونستی بخونیش؟ مارجان اصلا نمیشه خوند. خوب به نظر چی نوشته؟ گمان کنم آدرس جایی باشه. شاید آدرس محل کار پدرش باشه. شاید، ولی مارجان تو اون بخچه شیه نمیذاره ما ببینیم. تو میگه فضولی، وسایل شخصی مردم چیکار داری؟ مارجان مثل اینکه شما این کاغذ از جیبش کشیده آوردی بیرون ها. من که از جیبش در نیاوردم، شلوارش شستم از جیبش افتاد بیرون. گفتم شاید آدرسی جایی باشه بتونیم کمکش کنیم. یعنی من نمیخوام بهش کمک کنم؟ برای من زبان درازی میکنی ها مارجان. شما هم هر دفعه که میانی همین حرفا میزنی ها. طفلی مارش، مار دل به زای بنده، زاک دل به سنگ. مار جان، من بابام مرده، بچه یتیمه، ولی اون بدبخت باباش زنده است و یتیمه. یتیمه تو باباش پیدا بشه. پیداش بکنم مار جان، پیداش بکنم. بگی بخواب، شبت بخیر. شب و روزت بخیر. قشنگ شده.
برای شما جورش کردم، برای خواهر من بسیار از اینو جور کردم. اسم خواهر چیه؟ نفیسه، از شما خردتر است. اسم مادر من ماروخه، اسم مادر شما چیه؟ نفس. نفس؟ همین نفس که میکشیم؟ آه، یعنی اگه نباشه ما زنده نیستیم. جوان هم نوشته رودسر. رودسر چیه؟ رودبنه نوشته. تو چه جوری میگی رودبنه نوشته؟ رودسر نوشته که سواد نداری چرا حرف میزنی آخه بیخودی؟ من سواد ندارم؟ خوبه تو تا سیک خوندی. یعنی چی تو تا سیک خوندی؟ خوندم که خوندم. من از تو بزرگتر هستم یا نه؟ دوتا پیرم بیشتر تو پاره کردم یا نه؟ خب آقا فرزا حالا چرا ناراحت میشی؟ خوشحال شم اومده به من میگه آخه چرا ربطی داره به سیکل من یا درس خوندن تو؟ من بزرگتر از تو هم، من چهار تا پیرهن تو بیشتر پاره کردم. اون موقع که تو به سیب دوینی گفتی دیب دوینی، من داشتم تو این شهر مسافر جا به جا میکردم. کل این استان این کف دستم میشناسم. خب آقا فرزاد این جهر رو بسته داره که هم میریم رودسر هم میریم رودبنه، خوبه؟ بیکاری مگه؟ آقا فرشی، دو تا نون میاری داداش. اصلا منو خود گردی سوزون نیشت آقون شد تمام شد رفت دیگه. بیا آره دوست خوبه من، این پسر اومده خونه شما شکلشو باز کنه. هی کنگر بخوره لنگر بنداز، هی کنگر بخوره لنگر بنداز. مجید پس باباش چی میشه؟ باباش کسیم فکر نکنم اینجا باشه، همش فیلمش. آقا این دروغ گفته. بعید نیست دیده جایی نداره، کجا بهتر از اینجا؟ اومده دیگه مرده.
من ترک نه. آه آها آها زیاد بزر. دست شما درد نکنه. خواهش میکنم. آفرین. شما و اینا چی گیدی؟ پخته. پخته. راهل پخته. تو که گفتی آدرس نداری؟ ولی من این عجیب تو پیدا کردم. واسه چی نمیخوای بابا تو پیدا کنی؟ اصلا چرا این همه رو کوبیدی اومدی اینجا؟ نشانی ازش پیدا نتونستم. ولی آدرس که داشتی؟ اصلا اینجا کجاست؟ چی نوشته؟ رودسر یا رودبنه؟ من ولایت شما رو به خوبی نمیشناسم. آخه شیر خان، تو که خط خودتو میتونی بخونی؟ این خط من است. آب جوهرش پاک کرده. خب این که دیگه دعوا مرافع نداره. بنده خدا حتما یادش رفته. بگم چیه؟ من از آدم دروغگو بدم میاد. تو میدونی بابات کجایه ولی نمیخوای پیداش کنی. آرامتر بشین. خب اگه نمیخواست پیدا کنه که این همه را از افغانستان پا نمیشد بیاد اینجا. تو اومدی اینجا چتر رو باز کنی؟ اصلا اون رو چرا داشتی میدویدی؟ دزدی کرده بودی؟ چیکار کرده بودی؟ اصلا تو اون بخشه چیه نمیزنی ما ببینی؟ آرامتر چی خوی چیزی بوده؟ بار جان بگم چیه؟ ما به یه غریبه پناه دادیم، شام دادیم، نار دادیم، جای خواب دادیم، حداقل باید بدونیم داره چی کار میکنه. باشه برو سراغش، حالا کار دست خودش نده. شیرخان، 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 تو حرف حساب چیه؟ چی تو این بخشه تو نمیزنی من ببینم؟ آیا من میتونم درون بخشه تو رو نگاه کنم؟ شیرخان چرا نمیخوای بابا تو ببینی؟ کی گفته که من نمیخوام ببینمش؟ من اومدم پشتی از او. شیرخان تو چرا نمیای دوتایی با هم بریم دنبالش؟ او جایی که تو رفتی من پیشتر رفتم، میفهمم که آن جا نیست. آخه شیرخان تو از کجا میدونی من کجا رفتم؟ تو که از من بهتر این شهر رو نمیشناسی. میشناسی؟ فردا با هم دیگه میریم دنبال بابا. بریم تا خیسته شدیم. من خودم دارم ریال در میارم. دستمزد کارگر جماعت تو تومن میدیم، اون وقت شما مسائل کوفت و زهرما رو داری با ما با دلار حساب میکنی؟ نشد که اینجوری. ای بابا خدا تو اون دلار رو با هم بزنه زمین ان شاء الله. ددمی آندردس. برو حالا کار دارم. برو کار دارم، سرم شلوغ، حالا بهت زنگ میزنم. خداحافظ شما. ببین این دو سه هفته پیشم خودش اومده بود پرسیده بود اینجا. اونورم دو سه تا ساختمون دارن کار میکنن. برو بپرس ببین کارگرا اینجا میشناسن یا نه. ما که نمیشناسیم جمعشین کسی رو. برو شاید اونو بشناسن. ان شاء الله پیدا میکنن. برو عیزم. الو سلام توکلی جان، مخلصم. آقا جان این میلگرده رو چرا نفرستادی؟
صبح بخیر. تو این وقت صبح اینجا چیکار میکنی؟ براتون نون بربری داغ و تخم مرغ آوردم، ایشالله صبحونه ایمیل کنی. عینک منو نایدی؟ عینک شما رو؟ عینک آفتابیمو. مارکدار اصل بود نیست. خب من چیکار کنم نیست؟ بهش کم شک نداری. اصلا متوجه حرفت نمیشم. من این پسر افغانیه رو صبح دوروبر خونه دیدم. خب آره، من فرستاده بودمش بیاد این فانوسا رو خاموش کنه. ببین بچه، من 450 تومن پول اون عینک رو داده بودم. تا پیدا نشه از اینجا نمیرم. شیرفم شد. بدون عینک نمیای یا؟ رایله. بله. این پسر شیرخان کجاست؟ نمیدونم، فکر کنم رفته از این تشک نوشابه جمع کنه. اون گردنبنده بود واسم درست کرده بود، میخواد دستبند گوشوارش هم برام درست کنه. یعنی چی این مسخره بازی؟ تو واقعا میخوای اون تشک نوشابه رو دستت کنی؟ دیگه بنده خدا کار بیشتری که دستش بر نمیاد. مثلا میخواد محبتای ما رو جبران کنه. چیکار میکردم؟ تو ذوقش میزدم؟ تو اینا که چی تو دستش نیدی؟ نه. شیرخان تو واقعا خجالت نمیکشی؟ چی شده رسول؟ تو واقعا نمیدونی چی شده؟ من شیرچش نیستم، من فقط قدم نیستم رسول. تو دزدی لعنتی، تو دزدی. من دزد نیستم، فقط ازت میخوام بری گم شی. گناهی من چیست که چشمایم دو رنگ دارن؟ تقصیر من بود که دلم برات سوخت. با من سیلی زدی، سخنان درشت گفتی. دوستیم باشه سخنان من بشنو. عینک به چشمانم زدم که نگوین مثل جغد شما. گناهی من چیست؟ گناهی من چیست که چشمای من و پدرم دو رنگ دارن؟ گناهی من چیست که چشمای من و پدرم شاید نسلی پیشتر از پدرم دو رنگ است؟ گناهی من چیست رسول؟ رسول! ممنونم. خوش اومدی. خدا حافظ. خدا حافظ. بشین بالا بریم. کجا؟ بشین بالا بریم دیگه، پیدا کردن. پیداش کردی؟ آره، از این رولا رو پیدا کردم. بیا رودسر یا رودبنه؟ تو چیکار داری؟ من اون موقع که بهت میگم من پیداش میکنم یعنی من پیداش میکنم. آقا مجید تو سن درس و سواد و تحصیلاتو میکشه وسط. بیا بشین. چند وقت میشد از ولایت بامیان اومده بود ولایت هرات، نزدیک خونه ما زندگی میکرد. از وقتی که زن و بچه رو رفتن رو مین، بیچاره دیگه دل خوشی به دنیا نداشتک. یعنی مادر شیرخان؟ بله، هم مادر شیرخان، هم خواهر نوجوان شیرخان، هر دو تا رفتن رو مین که از زمان جنگ سابق مونده بود. بعد از این اتفاق نزیر تنها بچه خود شیرخان رو گذاشت پیش مادرم، اومد ایران شهر شما پیش من برای کار. نزیر و پسر شیرخان گفتم. چی گفتی؟ او در مورد همه چی خبر داد.
حتی چیزایی که از اون مونده بود، امانتی ها، همه رو داخل اون بغچه گذاشتم و دادم دستش که ببره. حتی قبرش هم نشانش دادم. از این بالا افتاد و جا به جا افتاد پایین مرد؟ دو روز پیشتر از آن که با بایسیکل تو تصادف کنم، دانستم پدرم از بلندی آن برج فرو افتاده و جا در جا مرده است. آمده بودم پدرم بیابم تا سر بله شانهش بگذارم و آرام قرار بگیرم تا برای ما دف می نوازه و بخانه. می دانید پدرم صدای خوشی داشت. از مادرم شنیده بودم پیش از طالبا درسی ها می خواند. اما چه سود؟ تقدیر من بازم تنهایی و بی‌کسی بود تا که شما را دیدم. مادر خوارت بسیار به مادر خوار من نفس و نفیسه مانند بود. گمان کردم گویی در ولایت بامیان هستم، در کنار خانواده خود. چرا در قفای پدر من جستجو کردی تا در یا بیو در زمانی است که جان به جان آفرین سپرده؟ حال به چی بهانه میتوانم نزد خانواده تو بمانم؟ ای کاش راز مرگ پدرم بر تو آشکارا نمیشد. ای کاش. شیرخان کجاست؟ رفت ولایت خودشون، ولایت بامیان، ولسوالی پنجاب. همیشه باغ سبز آرزوها با بذره